بابا بس کن. جان سلام. خوبی؟ های سلام. نه نه بهتر نه هیزون بیا گوجه گوجه بگو ماما بیا گوجه کدوم گوجه اومد سارا؟ آره برو بابا رو بوس کن بابا رو بوس کن بابا بوسش کن بوسش کن بوسش کن بابا رو بوس کن بوس بوس بابا جان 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 بوسش میکنی بابا رو بوس کن
پتیته پیشی پیشی بش Kaşana da tutuşmuş. Buyur anne, ne yapalım? Buyur baba. Buyur bana. Buyur. Ha burada. Nasıl? Veriyorum. Ne? یا غذا رو میخوایم بدیم بهت گفتم نه اوف اوف بیا سیب زمینی اوف مامان ما محمد ارم تا این مغازه ای رو شامپو بستنیم برم همون فناری؟ في خزار خدا سلام سلام خوبی؟ خسته نبودی بیا برو دست در نکن به دست در نکن آقا نمیده دست در نکنی میشاهیم دستی بزنم چه بیدیسی؟ تومان اینم 35,000 تومان اینم 20,000 تومان 10 تومان یا اینم برای خودت 4 تا حساب شد طوری حالا ممنون. مشکل نداره 10 16 تا 20 تا 23 تا 24 25 26 تا 31 32 تا 50 ماش حساب داری آجی؟ نه بذار ماش حساب یه لحظه یه 90 تومن بزن یا 60 تومن 40 تومن اینم 320 وزن تو آجی؟ 99 98 99 98 چه
بارونی همه جا با خواهم رو بیه نه بیا بابا به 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 مامان دیدی بارون اومد خیس شدی؟ بارون آره بارون بخور ژله بگو ژله بابا بپیدم آره بابا بالای آره فکر میتونم بیا بابا اینو نبرم نه بابا بله بیا کلیسی بیا بابا سلام خوبه سلامتی بفرمایید نه برام سلام کن بابا ناز شده خانم شده
حالا پشت بر باز برستم بری شقایق